ایالات متحده آمریکا به سر هر دو این جایزه رو مانده. $1 سریزی، $1 سریازو، در حالی که هر دو جایزه، یعنی هر دو جایزه نقدی تا حال برحال است. امریکا با آقای سراج الدین و آقای الجولانی ملاقات‌های کرده و تماس‌های داشته. رحمت الله نبیل رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان در نوشته‌ای در شبکه اکس با اشاره به اظهارات محمد جولانی فرمانده شورشیان حاکم بر دمشق مبنی بر عدم دشمنی با ایران گفته است که علایم متعدد نشان می‌دهد که در زمان مناسب سراج الدین حقانی وزیر داخلی کنونی طالبان را با اندک تفاوت‌ها به احمد الشرع یا احمد جولانی افغانستان تبدیل کنند. آقای نبیل گفته است نفوذ فزاینده ایران در حلقه قندهار همراه با تصمیم‌گیری‌های انحصارگرایانه این حلقه برخی از قدرت‌های منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای را به شدت نگران و حتی خشمگین کرده است. و گفته او افغانستان به عنوان یک جغرافیای استراتژیک اهمیت سنتی خود را تا حد زیادی از دست داده است. او میگوید که تحولات در افغانستان صرفاً محصول تصمیم‌گیری‌های داخلی نیست، بلکه مستقیما تحت تأثیر رقابت‌ها و منازعات منطقه‌ای قرار دارد. آقای نبیل تاکید کرده است نقش ایران و نفوذ آن در حلقه قندهار طالبان به ویژه در مقابله با منافع برخی قدرت‌ها به عامل تعیین کننده تبدیل شده است. رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان هشدار داده است که نفوذ می‌تواند به شکل گیری تغییرات بنیادین در معادلات داخلی و منطقه‌ای افغانستان منجر شود. و باور او سرنوشت افغانستان نه تنها به خواست و اراده گروه‌های داخلی بلکه به تحولات گسترده‌تر در منطقه و رفتار قدرت‌های کلیدی بستگی دارد. سراج الدین حقانی از زمان پرده‌برداری از چهره خود در محضر عمومی برای نخستین بار در ماه مارس 2022 به یک از رهبران طالبان تبدیل شده است که بیشترین سخنرانی‌های عمومی را انجام داده است. علاوه بر این اظهارات او به طور فزاینده‌ای و تدریجی لحن انتقادی پیدا کرده است که در بسیار موارد هدف آن رهبری طالبان و افراد موسوم به حلقه قندهار قلمداد می شود. او اخیراً در یک سخنرانی در مراسم فراغت طلاب مذهبی در مدرسه‌ای در غرب کابل هشدار داد که وضعیت به مرحله رسیده است که نظام طالبان به سوالهای مردم جواب ندارد. حقانی برخی از همقطاران خود را به انحصار و بدنام کردن دین اسلام متهم کرد. سراج الدین حقانی وزیر داخلی حکومت طالبان معروف به رهبر شبکه حقانی در این مراسم بلافاصله پس از صحبت‌های ندا محمد ندیم وزیر تحصیلات عالی حکومت طالبان که از افراد نزدیک به ملا هبت الله آخوندزاده رهبر طالبان است به صورت غیر مستقیم از تنگ نظری و ضعف در رهبری طالبان انتقاد کرد. فکر داس نه کوي چې نن وروسته زه واکمن یم که مو خبره څوک مني ودې مني که نه یې مني هېڅ اسمان نه پړنګېږي نه ته خدای ته مسؤله یې الله جل جلاله دې تا نه پوښتنه کړي حضرت عمر رضی الله عنه په وخت کې ایو پلان چې د دین نه منحرف ته وایي څه بیا داسې کار ونه کړمه هغه مې چې په یاد وي که په اسلامي نظام کې د مسؤلیت دا حق موږ ادا کړو چې خلک مو د فساد نه د کفر نه راوګرځول بیا د اسلامي حکومت ذمهواري حق موږ ادا کړو که د موږ په نظام کې خلک مفسد شول خلک اقتدار ته لاړ کفر ته لاړ بیا خو دا معنا ده چې زموږ تل نظري چې کومه ده زموږ فکر چې کوم ده د اسلامي نظام سره موږ وفا ونه کړه بلکې چې دا به زموږ کمزورتیا کړې په دې کې. ندا محمد ندیم در صحبت‌هایش پیش از سخنرانی آقای حقانی با حرف‌های رکیک به منتقدان طالبان تاخت و آنها را دشمنان خدا، دشمنان نظام اسلامی، غلامان کفار، مرتد و کافر خواند و به گفته او این ملاها و علمای کرام است که میتواند با این افراد مقابله کند. چند روز پس از این رویارویی دو وزیر قدرتمند کابینه طالبان، انفجار در وزارتخانه مهاجرین افغانستان در کابل رخ داد که در آن خلیل الرحمن حقانی وزیر این وزارتخانه که کاکای سراج الدین حقانی بود کشته شد. هیچ کس تصور نمی‌کرد که اختلافات میان سران طالبان، گروهی که از آنها با عنوان یک گروه واحد یاد میشد، به این سرحد و پیش برود. مراسم خاکسپاری خلیل الرحمن حقانی وزیر مهاجرین و عودت کنندگان رژیم طالبان در ولسوالی نهر سراج ولایت پکتیا در شرق افغانستان برگزار شد. این مراسم تحت تدابیر شدید امنیتی برپا شد و شبکه حقانی برای جلوگیری از وقوع حملات احتمالی انفجاری و انتحاری از تمام توان نظامی و امنیتیشان استفاده کردند.
با این حال غیبت مقام‌های ارشد طالبان حوزه جنوب معروف به قنداری‌ها در این مراسم توجه بسیاری را به خود جلب کرد و به موضوع بحث در فضای مجازی تبدیل شد. رهبران ارشد طالبان از جمله ملا هیبت الله آخوندزاده رهبر طالبان، ملا حسن آخوند نخست وزیر، ملا محمد یعقوب وزیر دفاع و ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی نخست وزیر طالبان که همگی از حوزه قندهارند در این مراسم شرکت نکردند. رژیم طالبان به دلیل قوانین سختگیرانه خود به ویژه در مورد زنان و منع تحصیل و آموزش آنها مورد انتقاد مردم افغانستان و جهان قرار دارند. با این حال رهبر گروه اسلامگرای تحریر الشام که به تازگی قدرت را در دمشق به دست گرفته است میگوید که نمیخواهد حکومت به سبک طالبان در سوریه به وجود آورد. ابو محمد جولانی گفت که برخلاف رهبران طالبان او جلوی آموزش زنان و دختران را نخواهد گرفت. جولانی که رهبر ائتلاف شورشیان سوری را به عهده دارد و حدود 2 هفته پیش با نیروهایش وارد دمشق شد، روز چهارشنبه در مصاحبه‌ای با BBC نیوز گفت که افغانستان و سوریه کشورهای بسیار متفاوت با سنت‌های متفاوتی هستند. او که اکنون خود را به نام واقعیش احمد الشرا یاد می‌کند، گفت که افغانستان یک جامعه قبیله‌ای است اما سوریه جامعه متفاوتی دارد.